توی این ویدیو بچه قراره ببینیم میخوایم یه دیتا سورس جدید بیاریم که ربطی به دیتا سورس قبلیمون نداره و میخوایم ازش ویژوالایزیشن بگیریم. یه مثال خیلی ساده است. خیلی سوال دارن ما چجوری میتونیم دوتا دیتا سورسی که خب یه کلید مشترک بین اینها نیست رو ما بتونیم ایجاد بکنیم که بتونیم تو گزارش ازش استفاده کنیم. خب اتفاقی که میفته ما هم تو بخش دیتا سورس و همین اینجا میتونیم این کار رو به راحتی انجام بدیم و این دوتا دیتا رو یعنی این دوتا دیتا سورس ها رو کنار همدیگه داشته باشیم بدون اینکه هیچ پرایمری کی و کلید ارتباطی بین جداول وجود داشته باشه و بتونیم ویژوالایزیشن رو ازشون بگیریم. البته که تو مبحث داشبوردینگ نمیتونید از این دوتا دیتا متفاوت یا دوتا دیتا سورس متفاوت استفاده بکنید چون هیچ کلید مشترکی نیست. خب قطعا فیلترینگ که روی ویژوال اعمال میشه رو همدیگه تاثیر نداره. خب برای این کار ما میام از بخش دیتا گزینه نیو دیتا سورس رو میزنیم. وقتی اینو میزنید اینجا یه بخش کانکشن براتون باز میکنه که شما میتونید اینجا یک سورس جدید رو معرفی بکنید برای اینکه بتونید اطلاعات رو ازش استخراج بکنید و بیارید اینجا ویژوالایزیشن انجام بدید با اون شرایطی که کلید ارتباطی یا کلید مشترک یا پرایمری کی وجود نداره. خب از بخش سورس ها دیتا سورس ها که میتونید فایل اکسل هم میتونید. برای مثال من بیام مثلا از یک فایل اکسل دیگه استفاده کنم، EU سوپر استور استفاده میکنم، از EU سوپر استور استفاده میکنم و کانکشن رو میزنم میره دیتا وارد میکنه کدوم دیتا مثلا من ریترن رو میارم اینجا ازش استفاده میکنم. البته این دوتا اطلاعات با همدیگه در ارتباط نیستن چون کلید ارتباطی اینها با کلید ارتباطی دیتا سورس من متفاوته. به محضی که ورود رو میزنید و کانکشن رو میزنید وارد صفحه دیتا سورس میشه. نکته ای که بسیار مهمه ما هم از اینجا از این بالا حالت اون منبع داده ای که آیکونشو قرار داده میتونید دیتا هاتون رو یا اون دیتا سورس متفاوت رو ببینید. وارد شیت هم میشید اینجا دو تا گزینه براتون فعال میشه، سامپل سوپر استوری که قبلی بود ما داشتیم روش کار میکردیم و سامپل EU سوپر استوری که الان بهش وصل شدیم. میبینید که من میتونم اینجا بر اساس مثلا آیدی ها بیام ریترنی ها رو نمایش بدم. تعداد ریترنی ها رو ما بخوایم بیایم بگیریم بچه در مورد این صحبت میکنیم ما سواب هم بکنیم که بهتر نمایش بده. یه سورت هم انجام بدیم سورت اسندی دیسندی. البته که نکته‌ای که وجود داره وجود داره اینه که من الان یه ویژوال اینجا ساختم، یک ویژوال هم از سامپل سوپر استور میخوام بسازم. این دوتا هیچ ارتباط و کلید ارتباطی با همدیگه ندارن ولی خب کنار همدیگه دارن کار خودشون رو انجام میدن. ما اینجا تونستیم دو تا دیتا سورس رو که هیچ کلید ارتباطی به همدیگه ندارن بیاریم و کنار همدیگه ازشون ویژوالایزیشن رو بگیریم و بتونیم توی گزارش و تحلیلایی که به مجموعه شرکت یا سازمانتون میدید خیلی عمیق‌تر عمل بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.